نمیدونم لباس چه جوری سوخت. من تو رو خاموش کردم و بعد رفتم. نکنه زن داداش سری؟ نه، اون همچین کاری فکر نکنم بکنه. تو رو اون چرا همچین کاری باید بکنه؟ الان من شب چی بپوشم؟ نکنه آرمان اعصابش خورد بشه اگه من اون ساری آبیمو نپوشم. من چقدر احمقم. یه ساری دیگه میپوشم. آره این درسته. آره خوبه. آقا یه چیز دیگه نشون بدین. قشنگه اما اونقدرم قشنگ نیست. یه چیز دیگه نشون باشه میدم. ببینم. تو کل شهر نمیتونین پیداش کنین. واقعا؟ ببینید. واو، این خیلی فوق‌العاده است. چقدر به تارای عزیزم میاد. به این میگن هدیه خوب. اینو برام بذارین کنار. ممنون. چقدر شد؟ بیام داخل؟ بفرمایید. امروز خیلی خوشگل شدینا. دارین جایی میرین؟ تو چی فکر کردی؟ فقط شما دوتا برنامه دارین؟ من و فرهانم یه هفته از برنامه چیدیم. واقعا؟ اما شما که چیزی نگفتین. آره خب علاقه ندارم همه جا برنامه‌مو جار بزنم. پس شما هم با ما بیاین دیگه. اینجوری بیشتر بهمون خوش میگذره. نه فرهان دوست نداره کسی خلوت ما رو به هم بزنه. اینو که آره درست میگی. رژ لب صورتین تموم شده. تو داری؟ آره هست، الان بهتون میدم. این چطوره؟ خوبه. به من میاد. راستش چشم دختره فامیل دنبال منه. از لباسام، از آرایشم، از همه چی. این که خیلی عالیه. الان دقت کردم تو چرا اینقدر رژ لب پررنگ زدی؟ اصلا بهت نمیاد. یه ذره کم رنگ‌تر بزن. فکر کنم آرمان اومد. حمایتتون رو نشون بدید. لایک و اشتراک گذاری فراموش نشه. حال دم هرم